در مورد تاثیرگذاری شخصیت‌های تجسمی فکر می‌کنم اگه بخوام یک نفر رو اسم ببرم، اردشیر محسس رو اسم میبرم. کشف کرد که طراحی چیه، کشف کرد تاثیر خط چیه و ایده هایی داشت و تونست خیلی صریح القا کنه ایده ها رو. فکر کنم نتیجه خیلی خوبی گرفت. اصلا معتقد نیستم موقعیت اردشیر محسس جهانیه، هرچند میدونم کسایی بودن تو اروپا هم تحت تاثیر اردشیر محسس کار کردن که بسیار عالیه، ولی جهانی نیست. یعنی اردشیر محسس در مقایسه مثلا با لوترک بزرگتر از لوترک نیست، در مقایسه با پیکاسو بزرگتر از اونا نیست، اما موقعیت فوق‌العاده خوبی توی ایران داره. یعنی کسیه که تونست توی اون مجموعه‌ای که توی ایران فعال بودن چیزی رو کشف کنه که مختص خودشه. وقتی میگم مختص خودشه یعنی چی؟ یعنی اینکه ببینید ما میتونیم نقاشی ابستره را خود ابستره یاد بگیریم، یعنی کاری نداشته باشیم قبلش چی بوده، که این من فکر کنم خیلی خوب نیست. یعنی کاندینسکی اینجوری به ابستره نرسید. کاندینسکی انقدر با اشیا کار کرد بعد دید نه اشیا رو نمیخواد، دوست نداره، اشیا کم کم از کارش حذف شد. یعنی ابستره توی نقاشی کاندینسکی کشف شد، انتخاب نشد. اما ما میتونیم الان نقاشی ابستره رو انتخاب کنیم، بگیم نه اصلا من نمیخوام اشیا رو کار کنم، شروع میکنم سطوح رنگی رو گذاشتن، هیچ چیزی هم توش نیست. البته خوبه، خود نقاش رو نجات میده ولی دیگران رو نجات نمیده، چون هیچ چیز تازه اضافه نکرده به نقاشی ابستره. فکر میکنم خیلی از اساتید ما توی دوران قبل از انقلاب اینجوری داستان رو دنبال کردن، ولی اردشیر محسس اینجوری دنبال نکرد، کشف کرد. تمام اساتیدی که قبل از انقلاب کار کردن واقعا ما بهش مدیونیم، چون ماجرا رو راقل به ما نشون دادن که این ماجرا وجود داره هنوز. یعنی همین پایمردی که چیزی رو دنبال کنید، حرفه‌ای رو دنبال کنید که چندان در سطح اجتماعی پذیرفته نیست، خودش پایمردی میخواد. در این صورت ما همه به اونا مدیونیم. وقتی من میگم که اگر بخوام یک نفر انتخاب کنم محسس رو انتخاب میکنم، در حقیقت دارم اساتید خودمون رو توی موقعیت جهانی ارزیابی میکنم. اگه بخوام یکی از اونا رو انتخاب کنم شاید تو موقعیت جهانی هیچ کدوم نباشن، قرار نگیرن. اما این نافیه این نیست که ما به همشون مدیونیم و اینا آدمای مهمی بودن. خیلیشون مهم بودن، خیلی بحثایی که کردن مهم بود، اما خیلی اوقات راهگشا نبود به نظر من. راهگشا یعنی این که لااقل کمک کنن به این که یک کوره راه یک ذره بازتر بشه. وقتی من میگم راه حل، منظورم در مورد اساتید خودمون کلید نیست. کلیدی که مشکلات ما رو حل کنه نیست، مشکلاتی که رو هم انباشته شده. من میگم میتونست بحثی بشه که ما رو یه قدم جلو ببره. و این انتخاب صرف این مسئله رو حل نمیکنه. انتخاب صرف یعنی چی؟ یعنی بگیم که آقا کمال الملک رئالیستی کار میکرده، که البته این غلطه ولی بحث رایجی که موجود بوده میگم، و ما میخوایم دیگه چون میدونیم موقعیت جهان اونجوری نیست، میخوایم یه جور دیگه کار کنیم. الان مثلا کوبیسم مطرحه، در سطح جهان کوبیسم مطرحه، ما میخوایم کوبیستی کار کنیم. خب این فقط یه انتخابه، این وسط هیچ اتفاقی نیفتاده. چه اتفاقی اینجا افتاد که ما نتیجه گیریمون این بود که
حالا دیگه مثل کمال الملک نمیخوایم کار کنیم و میخوایم مثل پیکاسو کار کنیم. چه بحثی این وسط شد؟ تو اروپا اینجوری اتفاق نیفتاد. اروپا قدم به قدم این واکنش ها بر حسب رویدادهایی که اونجا اتفاق افتاده اتخاذ شد دیگه. نه یه واکنش به یک رویداد بود. من میخوام بپرسم اینجا ما به کدوم رویداد واکنش نشون دادیم؟ معتقدم بحثی نشد که ما قانع بشیم این راه هم میشه رفت. ما فقط انتخاب کردیم. آموزش یعنی این که تو به هر صورت باید یه تاریخ به تو منتقل بشه و تو باید خود در حقیقت منضبط بشی. اول اون انضباط رو پیدا کنی، اون دانش به تو منتقل بشه، بعد بتونی آزاد رفتار کنی. وگرنه اگه از اول آزاد رفتار کنی که تو هنری نمیتونی تولید کنی که. برای همینه که تو هنرمندای بزرگ رو میبینی یک سابقه مهم آموزشی پشت سرشونه و آهسته آهسته راه رفتن، یاد گرفتن و نهایتاً به حدی رسیدن که تونستن یک قدم تمام آموخته‌های قبلی رو بهش اضافه کنن، یک قدم به جلو ببرنش. من تو آموزش معتقدم که حتما بچه‌ها قدم به قدم باید برن جلو، تمام بحثا بشه، مفاهیم کاملا براشون باز بشه، اصلا ببینم ما از چه مفاهیمی داریم تو این حوزه استفاده میکنیم. وقتی من میگم که طراحی، لااقل حدود منظور منو بفهمن چیه. وقتی میگم رنگ، حدود منظور منو بفهمن چیه. اون وقت که مفاهیم مشترک روش توافق کردیم، اون وقت میتونیم صحبت کنیم. اون وقت میتونم بگم ببین همه این چیزایی که من به تو گفتم آموزشه. من نمیگم اینا رو تکرار کنی تو به هدف میرسی. من نمیدونم با اینا میخوای چی کار کنی، ولی اینا باید دستت باشه مثل یه عصا تا بتونی قدم بعدی رو برداری. من فکر کنم توی آواز الان این اتفاق خیلی افتاده دیگه. نه چقدر آدمایی که میان که اصلا دانششون نمیدونم، فکر کنم مثلا یه جور خاصی اگه بخونن خوبه دیگه. و میگم ببین ما آزادتر از خیلی آزاده ای، ما میخوام اصلا نمیخوام، ما همه قیدا رو میخوام بشکنیم. تو اصلا نمیدونی قیدا چی بوده که میخوای بشکنیش. در مورد تجسمی هم همینجوریه. تو میگی ببین من یه آدم آزاد ساختار شکنم. من میگم خیلی خوبه، ولی تو باید بدونی ساختار چیه که بشکنیش دیگه. نه ببین ساختار شکنی اصلا کاری نداره. تو کافیه هیچی بلد نباشی، ساختار شکسته است. ساختار شکسته است. اما کسی که میگه من ساختار رو میخوام بشکنم، میگه ببین من ساختار قبل رو میشکنم، در این صورت میدونم چیه که میشکنمش، بعد یه ساختار جدید بهش اضافه میکنم. تو اگر ندونی قبل چی اصلا نمیتونی بشکنی. شاید بتونی بشکنی ولی چیزی نمیتونی بهش اضافه کنی. مشکل اینجاست. بعد از انقلاب نقاشی توی ایران خیلی رشد کرده و درک نقاش‌ها از موقعیت خودشون و نقاشی جهانی خیلی متفاوت‌تر شد و خیلی خیلی عمیق‌تر شد، خیلی بهتر کشف شد، خیلی بیشتر کار جدی شد و پایه‌ای شد و فکر کنم ما مجموعاً خیلی به دست آوردیم بعد از انقلاب. ببینید قبل از انقلاب مباحث نظری انقدر گسترده نبود اصلا توی ایران و حتی کار آکادمیک هم انقدر پیشرفته نبود. بعد از ایران واقعا شاید یه نسلی میشه گفت همه چیزهای مربوط به زبان بصری رو دوره کردن، لااقل اگه نگیم که نتیجه قطعی راجع بهش گرفتن، دوره کردن، چیزای مهمی کشف شد و اینو وارد کارشون کردن. یعنی تونستن نظرات خودشون رو به لحاظ بصری بیان کنن. بعضیا شکست خوردن، بعضیا موفق شدن.
در این صورت من مجموعاً خیلی مثبت ارزیابی میکنم موقعیت نقاشی ایرانی رو. هرچند طبیعیه که تو سیر حرکتی که ما داریم به هر صورت اتفاقات ناگوار هم بیفته. کسایی هستن که کمک میکنن توی این حوزه، کسایی هستن که کمک نمیکنن. اونو امیدوارم فضا هرچی جدی‌تر بشه، کسایی که کمک نمیکنن کم کم کنار گذاشته بشن. اون وجهش واقعا تلخه. ما امروز میدونیم مثلا به خیلی از رویدادهای توی تجسمی اعتراض میشه، نقاشا خیلی اعتراض دارن. فکر میکنم اگر کار جدی دنبال بشه بتونه این مسائل حل بشه.